امروز اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون ضمن ملاقات با کادرهایی که با وظیفه‌های سطحی راهبری کننده ساختارهای نظامی و حفظ حقوق و ترتیبات تعیین گردیدند ابراز داشتند که وضع امروزه جامعه جهانی از هر یک خدمتچی عادی و راهبر واحد و ساختارهای دولتی و نظامی مناسبت جدید در دایره آیین‌نامه و دیگر سند و معیارهای تنظیم کننده فعالیت ساحه را طلب می‌نماید. با فرمانهای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، معاونان فرمانده، کارمندان بریگادا و قسمهای علاهده گواردی ملی جمهوری تاجیکستان، معاون یکم و معاون دیرکتور اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسیای جمهوری تاجیکستان از حساب ختم کردگان مؤسسه‌های عالی حربی وطنی و خارجی تعیین گردیدند. با قرارهای حکومت جمهوری تاجیکستان، معاون دیرکتور اگنتی تامین اموال مخصوص، معاون اول و معاون دیرکتور اگنتی سقوطی اجتماعی و نفقه نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، معاون دیرکتور اگنتی استانداردیزاسیون، مترولوژی، سرتیفیکاسیون و نظارت سودای نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تعیین گردیدند. در موافقه با پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، سرداران مؤسسه‌های اصلاحی سرایست اجرای جزای جنایتی وزارت عدلیه و در ساختار مرکزی سرایست اجرای جزای جنایتی وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان تغییرات جدی کادری صورت گرفتند. پیشوای ملت پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمون حالت واقعی و کمبودی و نارسایی در فعالیت راهبران و خدمتچیان واحد و ساختار نظامی را تحلیل و بررسی نموده در نزد هر یک راهبر و مسئول ساحه جهت اصلاح سریوقتی کمبودی‌های جای داشته وظیفه‌های مشخص گذاشتند. تاکید گردید که فعالیت شفاف و در چارچوب قانون به راه ماندن فعالیت کاری خدمتچیان نظامی و دولتی از حس بلند وطندوستی و مسئولیت شناسی هر یک متخصص وابستگی دارد. ضمن صحبت پیشوای ملت محترم امامعلی رحمون همچنین از شرایط خوب و مساعد تعلیم و تربیت، آب و تاب بدن در قسم‌های نظامی و دیگر جزء اتم‌های حربی تاکید کرده برای پرره ریشه‌کن کردن عامل‌های نامطلوب از قبیل رشوه‌ستانی، زورآوری، تصرف مال و اشیاء دولتی و مبارزه بر ضد عامل‌های قانون ویرانکنی‌ها به مسئولین ساحه سپارش‌های قطعی و مهلتناک دادند. امروز از جانب اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون یک چند قانون‌ها به امضا رسانیده شدند. قانون‌های جمهوری تاجیکستان درباره تامین آب نوشاکی و رفع آب‌های پرتو، درباره تامین اهالی با محصولات خوراکواری غنی گردانیده شده، درباره کمیسیون مرکزی انتخابات و رایپرسی جمهوری تاجیکستان از جمله آنها میباشند. قانون‌های به امضا رسیده به تامین اهالی با محصولات خوراکواری غنی گردانیده شده با آب تازه نوشاکی، بهداشت وضع سانیتاری و اپیدمیولوژی، پیشگیری نمودن واردات داروهای پست صفت، تامین حقوق‌های کنستیتوسیونی شهروندان به انتخابات آزاد و شفاف و بهداشت زندگی مردم کشور روانه کرده شدند. متن پوره قانون‌های به امضا رسیده در مطبوعات رسمی کشور انتشار کرده می‌شود.